تلویزیون اورانیوز آلبانی. پومپئو با مجاهدین در آلبانی دیدار میکند. Qëllimi i vizitës në vendin ton këtë të hënë të ish sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo ishte Ashraf 3, selia e organizatës Mujahidinët Popullit të Iranit në Shqipëri, ku ai pati një takim me Mariam Rajavi, presidentin e zgjedhur. Hadaf as safare Mike Pompeo, vaziri i umur xharije i qabli Amerika be Albani, didar az Ashraf 3, maqarr sazman Mujahidin e khalq Iran bud va ba Mariam Rajavi, rais jomhur muntakhab shoray milli muqavemat Iran, didar va guftugu kard. Dar بیانیه مطبوعاتی از سوی دفتر رئیس سابق دیپلماسی آمریکا گفته می شود پومپئو و رجبی در جلسه مجاهدین حضور یافتند. پومپئو قدردانی و احترام کشورش را به خاطر رنجی که مجاهدین به خاطر آزادی کشورشان کشیدند اعلام کرد. پومپئو در سخنرانی خود از نقش رئیس جمهور منتخب مریم رجبی که تحت رهبری او شورای ملی مقاومت ایران در حال پیریزی یک جمهور جمهوری آزاد، مستقل و دموکراتیک در ایران است، تمجید کرد. تلویزیون اورانیوز آلبانی افزود، پومپئو در سخنرانی خود خاطر نشان کرد که یکی از عوامل جدی که در سیاست آمریکا در قبال ایران گم شده، عدم حمایت سیاسی از اپوزیسیون سازمان یافته بوده است. رئیس جمهور مریم رجبی به نوبه خود گفت مصمم است این جنگ را تا زمانی که جمهوری آزاد و دموکراتیک در ایران ایجاد شود ادامه دهد. رجبی با تاکید بر این که مخالفانی که او رهبری می کند می توانند و باید ایران، خاورمیانه و جهان را از شر آخوندهای هسته‌ای رهایی بخشند، سخنان خود را پایان داد. وی برای رسیدن به این هدف، خواستار اعمال تحریم‌های همه جانبه و انزوای بین المللی دیکتاتوری مذهبی شد. تلویزیون اورانیوز آلبانی گفت، در این بازدید 5 ساعته وزیر پومپئو از نمایشگاه‌های مختلف موزه مقاومت، از جمله نمایشگاه‌های مربوط به قیام‌های مردمی، کانون‌های شورشی، کشتار زندانیان سیاسی، شکنجه‌های قرون وسطایی و بازتولید سلول‌های زندان زنان در زندان‌های اوین و قزل‌حصار و بازسازی شده راهروی مرگ و تالار اعدام در زندان گوهردشت بازدید کرد. Ish sekretari shtetit Mike Pompeo përveç politikanëve shqiptar ka vizituar edhe Ashraf 3. Selin organizatës Mujahedinët të popullit të Iranit të njohur ndryshe si MEK. Gjatë takimit me Mariam Rajavin, presidentin e zgjedhur të Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit dhe banorët. Televizion Fax News Albani 27 Urdibehesht 1401. مایک پومپئو وزیر امور خارجه سابق آمریکا به همراه شماری از سیاستمداران آلبانیایی از اشرف 3 بازدید کرد. پومپئو در دیدار با مریم رجوی رئیس جمهور منتخب شورای ملی مقاومت ایران و ساکنان اشرف 3 بار دیگر تاکید کرد که آمریکا مجاهدین را به رسمیت می‌شناسد و به آنها احترام می‌گذارد. وی گفت 1000 زندانی سیاسی سابق رژیم مذهبی ایران اینجا جمع شدند. من به عنوان وزیر خارجه سابق می خواهم به شما بگویم که آمریکا شما را کاملا به رسمیت می شناسد و به شما احترام می گذارد. رنج شما به نام آزادی ما را به یاد اصولی می اندازد که برای محافظت از آن هر روز تلاش می کنیم. رژیم ایران اکنون به وضوح در ضعیفترین نقطه خود در دهه های اخیر قرار دارد. اکنون برای اصلاح سیاست آمریکا در قبال ایران، صرف نظر از اینکه چه کسی در کاخ سفید است، ضروری است که دولت ایالات متحده روی مقاومت ایران و بهره‌گیری از ظرفیت‌های فوق‌العاده‌اش در اشرف 3 تمرکز کند. دیدار پومپئو با مجاهدین در اشرف 3 حدود 5 ساعت به طول انجامید. Tani për ta korrigjuar politikën ndaj Iranit, pavarësisht se kush është në shtëpinë e bardhë, është domosdoshmëri që administrata SBA-s të shtrihet dorën rezistencës iraniane dhe të përfitojë nga aftësitë e saj të jashtëzakonshme. Ashraf 3 është një nga vendet ku duhet të fokusohemi.